الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلسلة های صفت منافقین در قرآن کریم. 20مین صفت منافقان این کار هستند، آنها گنگ هستند و کور هستند. منافقان این خیل علامت ها دارند. منافقان را این خیل صفت میکند الله سبحانه و تعالی. حقیقتا آنها کار هستند، خوبی را نمیشنوند و نمیخواهند که خوبی را گوش بیندازند. الله سبحانه و تعالی صفت این منافقان را در قرآن ذکر کرده میگوید: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. الله در این آیت خبر داده میگوید که حال یک گروه از منافقان که به زبان نه به دل به رسالت محمد صلی الله علیه و سلم ایمان آوردند و بعد از آن کافر شدند. مثالشان مثل آن کسی است که آتش افروخت، چون اطرافش را رفسنج ساخت الله روشنایی از آنان باز گرفت و در نابینی در تاریکی رهایشان کرد و نه راه یافتند و نه از آنجا بیرون آمدند. آنها کار هستند و خوبی را نمیشنوند و گنگ هستند، نمیتوانند سخن نیک را بر زبان آورند و در مقابل حق کور هستند و از این سبب نمیتوانند به سوی ایمانی را که ترک کرده بودند بازگردند. این است آیت الله. برادران و خواهران، خوب گوش اندازید که الله به ما این صفت را ذکر کرده میگوید شما باید منافق نباشید، زیرا بعد منافق شدن خواهید که ایمان حقیقی بیارید، لیکن به سوی ایمانی که میخواهید بازگردی شما خیلی وزنین میگردد. شما نگذارید که از جمله منافقان باشید. اینجا الله به ما مثال آورد ذکر میکند که کسی که منافق باشد مانند این خیل نه نور دارد و نه یگون روشنی. چقدر شما دروغگویی کنید، چقدر دروغ گویید، الله دل شما را همان قدر سیاه میگرداند و نور روحتان را از شما میگیرد و آهسته آهسته چشمتان نابینا میشود، حق را نمیبینید، دائما در ظلمات میگردید و آهسته گوشتان حق را نمیشنود و آهسته و زبانتان حق را نمیگوید و زبانتان شما را به راه کج میبرد. از همین حساب از الله ترسید و کار اخلاص را به پیش گیرید، دروغگویی نکنید، دائما از الله توفیق هدایت را طلب کنید. علی آله و صحبه اجمعین.